بگو بیاد تو. همیشه اینک میزنی؟ نه همیشه. من گفتم اینکتون رو برداریم؟ بله. ببخشید. نه. میدونید که مرحله آخر ارزیابیتونه. چه ویژگی دارین که فکر میکنید میتونین اینجا استخدام شین؟ خب فکر میکنم طرحی که ارائه دادم میتونه یعنی تاثیرگذاریش. حالا این مال کیه؟ آقا نرسیدم دم کنم. ببرش. تازه دمشه براتون میارم. بفهم. بله. به جزئیات اهمیت میدم. نظم و انضباط برام مهمه. با دستمال کسی اینجا رو تمیز میکنی؟ آقا درستش میکنم. چقدر زمان میبری برسی اینجا؟ حدوداً 1 ساعت. چیکار میکنی عزیز من؟ جمع کن برو. نمیخواد. جمع کن برو. چه غلطی کردم این استخدام کردم. گفتی چند دقیقه؟ 55 دقیقه. اون برم یه تیکی شیش هست. اونجا چپ، سمت چپ. اینجا نه، اون ور نگاه. چپ رو نگاه کن. این ور نگاه نکن، اون ور میگم چپ. دست چپتو بیار بالا. بس کنین آقا. این رفتارتون اصلا درست نیست. صبر کن خانم. اگه دیرتر واکنش نشون داده بودین رد میشون. حالا بفرمایید این کارگزینی برای استخدامتون انجام میدم. این دفعه درست بود ها؟ دفعه خیلی خوب بازی کرد. حالا آلپاچینو یه چای برد بیار. حتما تازه دم